طرف میگه من خیلی پول میاد تو زندگی ما ولی به چشم هم زدن اینم نیستش. این یعنی چی؟ این یعنی چاکرا خاجی شما تعادل نداره یا انقدر خرج میکنید که بدهکار بشید. سلام دوستای عزیزم، من نازنین اردوند هستم. 30 سالمه، مددکارم توی زمینه بیماری‌های خاص و جهانبینی. چند ساله که دارم متافیزیک یاد میگیرم، جهانبینی یاد میگیرم و الان دوست داشتم که بیام یه سری چیزایی که توی زندگی خودم بهم جواب داده رو با شما در میون بذارم. شاید کمکی باشه توی این هستی که بتونم آگاهی رو منتقل بکنم. امروز میخوایم قسمت دوم 7 چاکرا رو بگیم. خیلی تکنیکال، با کارهای خیلی راحت روزمره که زیاد سختش نکنیم، کار کوچولو کوچولو رو انجام بدیم که البته تاثیرهای خیلی بزرگی داره و خیلی هم سخت نباشه. چاکرا دوم ما که دومین مرکز انرژی ما هست، چاکرا خاجی اسمش. چاکرا خاجی بالای اندام تناسلی و دقیقا زیر ناف قرار داره. رنگش نارنجیه، یکی از چاکراهای مهمه چون 3 تا چاکرا اولمون با بقا در ارتباطه. اگر انرژی توی این 3 تا چاکرا نچرخه به بالا نمیرسه. چاکرا اول ریشه، چاکرا دوم خاجی و چاکرا سوم خورشیدی، این 3 تا به هم مرتبطن. یعنی تعادل توی یکیشون باعث میشه که توی 2 تای بعدی هم تعادل ایجاد بشه. گفتم که رنگ این چاکرا نارنجیه و عدم تعادلش باعث چه اتفاقاتی میشه؟ بچه همونجوری که گفتیم چاکرا ریشه با امنیت و آرامش ما در ارتباط بود، چاکرا دوم که چاکرا خاجیه با احساس لذت ما در ارتباطه. کسی که توی چاکرا خاجیش گرفتگی داشته باشه، عدم تعادل داشته باشه، نمیتونه از زندگی لذت ببره. یعنی هر احساس لذتی رو تو هم با گناه میدونه. خیلی هم پیش میاد که آدمای مذهبی بیشتر این قضیه براشون جا افتاده، چون مدام شنیدن که میگن اگر احساس لذت کردی باید خودتو سرزنش بکنی، مثلا کاری که لذت داره گناه داره. و من بیشتر توی کسایی که آدمایی که حالا من خودم احترام میذارم به حجاب، به دین و خودم هم خیلی دین رو قبول دارم، اما این مسئله انگار توشون بیشتره، احساس سرزنش بیشتری دارن وقتی یه اتفاقی براشون میاد. حالا بقیه همه آدمایی که چاکرا خاجیشون گرفتگی داره، وقتی که یه اتفاقی براشون میفته مدت زمان خیلی طولانی خودشون رو سرزنش میکنن، نمیتونن خودشون رو ببخشن، از مسائل جنسی نمیتونن لذت ببرن، یا اگر بیش از حد چاکرا خاجی فعال باشه خیلی به مسائل جنسی بها میدن و تقریبا میتونم بگم این انرژی رو اونجا خرج میکنن بیشتر. پس تعادل نداشتن توش. مسئله مهم دیگه ای هم که هست این که خلاقیتشون از دست میدن. چاکرا خاجی با احساس خلاقیت در ارتباطه و با بدن خودشون نمیتونن ارتباط برقرار بکنن، یعنی از بدن خودشون رضایت ندارن. مدام آدمایی که میبینی از خودشون ایراد میگیرن چاکرا خاجی نامتعادلی دارن. ارتباط گرفتن با بدنشون براشون سخته، قبول کردن این چیزی که هستن براشون سخته. از غذا، از یه ارتباط، از هر چیزی نمیتونن لذت ببرن چون از بدنشون راضی نیستن. این موضوع خیلی مهمه. دردها همونطوری که گفتم چاکرا ریشه و چاکرا خاجی به هم وصلن. درد توی ناحیه لگن، توی تخمدان، کلیه ها، مثانه، کلا با قسمت آب بدن، اون 70% آب بدن در ارتباط چاکرا خاجی. و خیلی اگر شما این مثلا آدمایی که حتی آب هم کم می نوشن دچار اختلال توی این چاکرا میشن. پس این 5 تا نشونه بود که من گفتم که اگر این مشکلات رو دارید، دردهای زیر شکمی، کلیه درد خیلی دارن، یا قسمت میانی کمر خیلی درد میکنه، اونا چاکرا خاجیشون تعادل نداره. حالا یا گرفتگی یا انقباض، یا انسداد یا انقباض دارن. حالا ما چیکار بکنیم که بتونیم متعادلش بکنیم؟ من بیشتر از 5 تا راه حل بهتون میگم، هر کدومو که راحت بودید انجام بدید. همونجوری که گفتم چاکرا ریشه با
خاک در ارتباطه، چاکرا خاجی با آب در ارتباطه. یعنی شما اگر بتونید هفته یک بار استخر برید یا توی طبیعت به آب نگاه بکنید، این باعث شروع به سمت تعادل رفتن چاکرا خاجیتون میشه. غذاهای نارنجی بخورید، انبه، هویج، پرتقال، هر غذایی که نارنجیه. یه میوه‌ای هم هست که حالا نمیدونم به خاطر گرم بودن زیادشه، ولی خب میوه گرون قیمتی هم هست، میوه استوایی پاپایا. با اولین باری که این میوه رو میخورید چاکراتون میره به سمت تعادل. یه بار بگیریم بخوریم، من خودم 2 بار فکر کنم خوردم، ولی خیلی هم میوه خوشمزه‌ای، از انبه خوشمزه تره، اما شبیه به همون انبه است. پوشیدن لباس‌های نارنجی، حداقل هفته یک بار یه لباسی رو بپوشید که توی چشمتون 24 ساعت اون رنگ نارنجی باشه. توی اتاقتون اگر جایی توی سر کارتون هست، یه چیز نارنجی مدام بذارید که توی چشمتون باشه. من الان معمولا لباسای تو خونه خودم 7 رنگو دارم، یه روز زرد میپوشم، یه روز قرمز، یه روز نارنجی. حداقل شده یه چیز کوچولو، یه چیز گل سر، یه چیزی که میبینید. کشمو، حتی کشموی رنگی یه وقتی مثلا نمیتونم، یه کشموی اون رنگو میندازم دور دستم 24 ساعت، چشم ببینه میره به سمت تعادل. راه حل دیگهش بچه رقصیدنه. رقصیدن اینو توی ویدیو قبلی یادم رفت بگم، چاکرا ریشه قدم زدن آگاهانه، نه تون تون ضربان قلبتون رو ببره بالا، نه، قدم زدن آگاهانه باعث میشه چاکرا ریشه فعال بشه. رقصیدن باعث میشه که چاکرا خاجی فعال بشه و کار هنری انجام دادن. هر چیزی که با هنر در ارتباط باشه باعث میشه که چاکرا خاجی بره به سمت تعادل. مثال من خودم بافتنی میکنم، نقاشی یه وقتایی میکشم، کاری که میدونم هنریه و دوستشون دارم و انجام میدم که چاکرا خاجی فعال بشه. حتی خیلی وقتا میشه مثلا یه چیزی میبافم توی تابستون، شاید اصلا تمومش هم نکنم، انقدر زمستون دوره که یادم میره، ولی باز از این موضوع استفاده میکنم. پس شد رقصیدن، لباس نارنجی پوشیدن، غذای نارنجی خوردن و نگاه کردن به آب و کارهای هنری انجام دادن. جملات تاکیدی که برای متعادل کردن چاکرا خاجی هست اینه که من به بدنم افتخار میکنم، من سزاوار لذت هستم، من با آگاهی لذت‌های دنیا رو میپذیرم. شما با این 3 جمله کوتاهه، روزی چند بار با خودتون تکرار بکنید. حالا من خودم میگم که خوبش اینه که واسه اینکه یادمون نره تصویر بگیریم دستمون، مثلا 100 بار تو روز بگیم، 1 دقیقه شاید زمان ببره هر کدومش، ولی بچه خیلی تاثیر داره. ولی اگر نمیتونید هر موقعی که یادتون افتاد این موضوع، این 3 جمله رو بگید. من جمله رو براتون توی کپشن مینویسم. اینا خیلی مهمه، خیلی زود تاثیر میذاره. بچه اگر مداوم انجام بدید خیلی زود میفهمید که من دارم از یه قاشق غذایی که میخورم لذت میبرم، من دارم از رابطه‌ای که دارم لذت میبرم، دارم از بدن خودم، فرم بدن خودم، هر شکلی که هست، خودم، قیافم، موهام، هر شکلی که هست لذت میبرم. من دستام از بدنم سبزه تره، همیشه وقتی یکی بهم میگه که ای دستات مثلا چرا این شکلیه، میگم من از فرم دستای خودم خیلی لذت میبرم. بعد همیشه دستم اون لحظه بوس میکنم، میگم خیلی خوشگله که، بعد هم میگم تو چقدر اعتماد به نفس داری، در صورتی که خودم این احساسو میکنم نه، من با بدن و صورت خودم کنار اومدم. و این نشون میده که چاکرا خاجی آدم در تعادل. این چاکرا هم گفتیم، اگر شما هم این مشکل رو دارید میتونید بیاید بنویسید توی کامنت ها، منم یه چیزایی یاد بگیرم، تکمیل بکنیم. اگر من نکته‌ای رو فراموش کردم در مورد چاکرا خاجی، بیاین با هم صحبت بکنیم. خوشحال میشم که ازتون یاد بگیرم. ممنون که وقتتون رو بهم دادید. خداحافظ.